سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام راجع به ضلع دوم مثلث نوردهی صحبت کنم، یعنی سرعت شاتر یا شاتر اسپید. شاتر اگر بخوام بهتون توضیح بدم، نور از دهان دیافراگم وارد دوربین میشه، میخواد بتابه به سنسور. ما یک پرده ای داریم جلوی سنسور که زمانی که دکمه شاتر رو میزنیم این پرده ناگهان میاد جلوی سنسور رو میگیره، حالا یا برمیگرده یا میمونه و توی همون لحظه هست، توی همون سرعت این باز و بسته شدن پرده هست که سنسور هم همونجا اطلاعات رو به قول جاروب میکنه به صورت دیجیتالی و الکترونیکی و اون عکس ما تشکیل میشه. حالا سرعت بالا پایین رفتن این پرده بهش میگن سرعت شاتر. سرعت شاتر هرچی بالاتر بره میزان نوردهی به سنسور کم میشه، عکس تاریکتر میشه، تیره تر میشه. هر چقدر سرعت شاتر پایین تر باشه، کندتر این اتفاق انجام بیفته، میزان نوردهی به سنسور بیشتره، یعنی زمانی که مقدار زمانی که نور به سنسور میتابه خب بیشتره و عکس خب روشن‌تر میشه. حالا ما سرعت شاتر رو با عوامل مختلفی باید تنظیم بکنیم. یکی از اون عوامل همون دیگر اضلاع مثلث نوردهی هست، مثل ایزو و دریچه دیافراگم، میزان باز و بستگی دریچه دیافراگم، اپرچر یا همون اف که در ویدیوهای قبلی بهتون توضیح دادم. ایزو هم در ویدیوهای بعدی بهتون توضیح میدم. عوامل دیگه هم هست، مثلا مقدار نوردهی، نور پردازی که داریم، اگر تو روز باشه، شب باشه، دستگاهی که گذاشتیم نور رو بتابونن، همه اینا. بعد سوژمون اگر متحرک باشه ما مجبوریم سرعت شاتر رو بالا ببریم، اگر ثابت باشه میتونیم سرعت شاتر رو پایین بیاریم. نویزها یا فلیکری که وجود داره، مثل فلیکر برق شهر، مثل این فلیکر که الان این نور آبی رنگ داره میزنه، پرپر میکنه، ما باید سرعت شاتر رو با اینها، با فرکانس اینها تنظیم بکنیم تا این نور زدنه از بین بره. مثلا برق شهر 50 یا 100 سرعت شاتر رو بذاریم، اون فلیکر از بین میره خود به خود. بعد مثلا شما تو شب بخواید از یک سوژه‌ای که ثابت هست عکاسی بکنید یا تصویر برداری بکنید، سرعت شاتر رو میارید پایین تا نوردهی به سنسور بیشتر بشه و عکس روشن‌تر بشه. ما خیلی جاها رو می‌بینیم که مثلا سرعت شاتر رو روی 3 ثانیه گذاشتن، یعنی 3 ثانیه این پرده باز میشه بعد بسته میشه. یا یه جاهایی در عکاسی‌های مثلا خبری یا ورزشی که خیلی سرعت شاتر رو به شدت باید ببری بالا. خب همون سرعت شاتر که به شدت میره بالا، خب نوردهی خیلی ضعیف میشه، پس اونجا باید ایزو رو ببری بالا. مجبوری دهانه دیافراگم تا انتها، تا جایی که ممکنه باز بکنی، یا از لنزهای استفاده بکنی که دهان دیافراگمشون خیلی باز بشه. پس یک تناسبی رو شما باید بین اینها رعایت بکنید. خود دهان دیافراگم باز بشه یه ذره وضوح رو از بین میبره. یک جدولی در اینترنت هست که یک نسبت استانداردی رو قرار داده، نسبت ایزو، سرعت شاتر و اف دهان دیافراگم، که میتونید اون رو مطالعه بکنید و یک حدود کلی دستتون بیاد. امیدوارم که از این ویدیو اطلاعات خوبی رو کسب کرده باشید. در ویدیوهای بعدی هم در مورد ایزو صحبت میکنم. من رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم فراموش نشه.